دکتر حمید سجاد هستم، متخصص داخلی. توی این ویدیو میخوام درباره این موضوع صحبت کنم که چرا بیماران دیابتی از پیشنهاد تزریق انسولین توسط پزشکان استقبال نمی‌کنند یا دیر قبول می‌کنند و این مشکل چه عواقبی داره و راهکارش چی است. اگر علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببین. بعضی از بیماران دیابتی به دلایلی از مصرف انسولین تفره میرن یا حتی در مواردی مقاومت میکنن و یه ترسی از مصرف انسولین دارن که از دلایل اون استفاده غیر صحیح و نداشتن آموزش مناسب هست. بعضیا فکر میکنن تزریق انسولین اعتیادآور، سبب چاقی میشه یا حتی مصرف اون عوارضی برای دیابتی ها داره و به همین دلایل از مصرف انسولین ترس دارن، در حالی که این موضوع درست نیست و از عواقب استفاده دیرهنگام انسولین میتونه عوارضی مثل ابتلا به برخی بیماری ها مثل بیماری های قلبی عروقی و نابینایی یا قطع پا بشه. ذهنیت غلطی که سبب شده تا مردم از انسولین ترس داشته باشن، یکیش به دلیل افت قند ناشی از دیابت که این موضوع بر اثر مصرف غیر اصولی و غیر صحیح انسولین ایجاد میشه. آرزه خیلی خطرناک بیماری دیابت افت قنده و دیابتی ها خاطره بدی از اون دارن و این موضوع سبب ترس استفاده از انسولین شده. خیلی ها سوال میپرسن اگه من انسولین بزنم پس باید تا آخر عمر تزریق انسولین کنم. وقتی برای کسی انسولین تجویز میشه به این معنی نیست که اون فرد تا آخر عمر باید انسولین استفاده کنه. در بیماران بسیاری که در برهه‌ای از زمان به دلیل متابولیسم بدن، استرس های مداوم، بارداری، مصرف کورتون دچار دیابت شدن، مجبوریم تا مدتی انسولین رو شروع کنیم، اما بعد از مدتی فرد ممکنه نیازی مصرف انسولین نداشته باشه. یه باور غلط اینه که پدر ما دیابتی بوده، از همون زمانی که شروع مصرف انسولین کرده مشکلات شروع شد و به طرف دیالیز و سکته مغزی رفت. به همین دلیل منم انسولین نمیزنم. اگه شروع انسولین در پدر یا مادر این فرد همزمان با عوارض شدید بوده، به این دلیله که اون فرد هم به حرف پزشک توجهی نکرده و خیلی دیر انسولین شروع کرده. خیلیا از ترس چاقی و اضافه وزن به دنبال تزریق انسولین نمیزنن. درسته انسولین ممکنه باعث اضافه وزن بشه، ولی ما میتونیم با رعایت رژیم غذایی جلوی اضافه وزن رو بگیریم. اغلب مردم از تزریق خود سرنگ انسولین ترسی ندارن، ولی این ترس ناشی از ذهنیت و خاطرات ناخوشایند از عوارض درمان با انسولین در بیمارانی که به دلیل عدم آگاهی از اصول صحیح مصرف این دارو مشاهده کردند و قطعاً با آموزش کافی و افزایش آگاهی میشه این موضوع رو برطرف کرد. مقاومتی که در مورد استفاده از انسولین در مردم دیده میشه بر اثر ذهنیت‌های اشتباه به وجود اومده که البته در حال حاضر این موضوع کمی بهتر شد. ورود انسولین‌های بهتری به بازار، آگاهی بیشتر پزشکان و کادر پزشکی و ارائه آموزش‌های صحیح سبب شده تا این ذهنیت غلط به مقدار قابل توجهی کم بشه. درسته که آگاهی مردم نسبت به مصرف انسولین نسبت به سال‌های گذشته بیشتر شده، ولی این روند باید شتاب بیشتری بگیره تا مردم با آگاهی کامل از اون استفاده کنند. رسانه‌ها باید وارد عمل بشن تا فرهنگ استفاده از انسولین در جامعه نهادینه بشه. مردم باید بدونن که شیوه زندگی فرد دیابتی با سایر افراد متفاوته و اونها باید نظم زندگی بیشتری داشته باشن. دیابت یک بیماری پیشرونده است و وقتی علائم اون مشاهده میشه 50% غده پانکراس که انسولین ترشح میکنه از بین رفته و مابقی ترشح انسولین توسط غده پانکراس نهایتاً 10 سال بعد از دست میره. اغلب دیابتی ها بعد از 10 سال کارشون به استفاده از انسولین خواهد کشید، مگر نوع خاصی از دیابتی های ژنتیکی که تعداد اونها خیلی کمه. میزان مصرف انسولین در کشور ما پایین هست و خیلی از بیماران دیابتی زیر بار انسولین نمیرن و با تأخیر انسولین رو میپذیرن. معمولا بیماران دیابتی نوع 2 از زمانی که دیابت در اونها پیدا شده تا وقت انسولین گرفتن 9 سال گذشته و معمولا در طی این 9 سال میزان هموگلوبین 3 ماهه اونها بالای 9% و این نشون میده که ما پزشکا دیر انسولین رو برای بیمار شروع میکنیم و دیر پیشنهاد میدیم و تازه زمانی که ما پیشنهاد میدیم بیمارا زیر بار نمیرن به دلایل مختلفی که از ترس انسولین وجود داره. عوارضی که بعضی ها به اشتباه به مصرف انسولین نسبت میدن در واقع به دلیل تأخیر در شروع به موقع انسولین و کنترل نامناسب بیماریه و این واقعیت وجود داره که اگه از ابتدای شروع بیماری کنترل مطلوبی وجود داشته باشه عوارض بیماری پیشگیری شده یا لااقل به تأخیر میفته. بنابراین هم پزشکان و هم بیماران باید بدون از دست دادن زمان شروع به مصرف انسولین برای درمان بیماری کنند.
پیش بینی میشه که حدود 8 میلیون ایرانی مبتلا به بیماری دیابت باشن که رقم بسیار بزرگی است. مهمترین بیماری که جامعه ما را آسیب پذیر میکنه دیابت. این بیماری بار اقتصادی فراوانی رو به خانواده ها و نظام سلامت وارد میکنه و در کنار اون سبب عوارض و از کار افتادگی تعداد زیادی از افراد میشه. دیابت بیماری که اگر زود تشخیص داده و درمان مناسب انجام بشه، از جمله شروع به موقع انسولین، خیلی از عوارض اون ایجاد نمیشه. در کشور ما روز به روز تخت‌های دیالیز، جراحی قلب، نابینایی و قطع پا در اثر ابتلا به دیابت در حال افزایشه که با درمان صحیح میشه از ابتلا به این عوارض جلوگیری کرد. به بیمارا پیشنهاد میشه برای مصرف انسولین خیلی مقاومت نکنه. اگر پزشک صلاح دید شما انسولین استفاده کنید، مطمئن باشید پزشک به نفع سلامتی شما داره اقدام میکنه. در اون اوایل که قند بالا میره، وضعیت بیمار طوری میشه که با داروی خوراکی نمیتونیم قند بیمار رو کنترل و انگار یه مقاومتی به درمان ما ایجاد شده. اما انسولین باعث میشه این مقاومت بشکنه و گلوکوز به حد طبیعی برسه. اگه تا حالا عضو کار من نبودین، همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنین تا در جریان بروزترین معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرین. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.